ارتباط با دوست‌ها بعد از ازدواج هم میتونه ادامه داشته باشه، اما نه هر دوستی. زوجین برای حفظ زندگی مشترکشون باید از بعضی از دوست‌های بد دوری بکنن. مزیت‌های داشتن دوست خوب توی زندگی بر کسی پوشیده نیست، اما بعضی از افراد بعد از ازدواج هم مانند گذشته ارتباط خودشون با رفقای قدیمشون حفظ میکنن و اوقات زیادی از روز رو بدون توجه به شریک زندگیشون با رفقا و دوستانشون میگذرونن. بعضی افراد هم هستن که بعد از متأهل شدن دور رفقا رو خط میکشن و کلاً بیخیال همه رابطه های قدیمی میشن. در زندگی مشترک جایگاه دوستی و رفاقت نه تنها باید تعریف شده باشه، بلکه باید بعد از ازدواج رفقاتون رو غربال بکنید و بعضی از اونها رو کنار بذارید. اگه میخواید بدونید که کدومی که از دوستانتون برای زندگی مشترک شما خطرناک هستن، این ویدیو رو تا انتها ببینید. بعد از ازدواج دور این رفقات رو خط قرمز بکش. بعد از ازدواج باید دوستای خودت رو گزینش بکنی و با بعضی از دوستانت رفت و آمد نکنی. دوستان خطرناک برای زندگی مشترکت اینها هستن. دوستانی که جنس مخالف هستن. آقایون، خانم‌ها نباید بعد از ازدواج با دوستانی از جنس مخالف رفت و آمد بکنن، یا اگه میخوام به دوستی خودشون با این افراد ادامه بدن باید سطح ارتباطشون رو با اونها اصلاح بکنن. اگه شما توی اکیپ دوستانتون چند تا دوست جنس مخالف هم دارید، زمانی که روابط دوستانه شما با چنین دوستی به حدی رسیده که در حضور همسرتون مجبور شدید سطح ارتباطتون با اونها رو پنهان بکنید، حتما دور اون رو خط بکشید. اگه احساس کردید که در حال صمیمی شدن با دوست جنس مخالفتون هستید و دوست دارید به جای همسرتون با اون بیشتر درد و دل بکنید، یا از اون توی تصمیم گیری هاتون مشورت بگیرید، یا حس کردید که حریم بینتون در حال فراموشیه، باید نگران بشید و ارتباطتون رو کم یا قطع بکنید، برای اینکه این نوع دوستی ها برای زندگی مشترک شما مخرب هستن. دوستانی که خیانتکار هستن. آقایون و خانم ها نباید با دوستانی که خیانتکار هستن رفت و آمد بکنن، برای اینکه این دوست ها دارن به همسر خودشون خیانت میکنن و برای توجیه خودشون هم دلایل عجیب و غریبی میتراشن و عهد شکنیشون رو با آب و تاب برای بقیه تعریف میکنن تا بگن حق خیانت داشتن. باید بدونید خیانت هیچ توجیهی نداره و ممکنه تفکر این دوست‌ها بر روی شما هم اثر بذاره. برای اینکه بر اساس یافته دانشمندها رفتارهای مخرب به نوعی واگیردار هستند و خیلی از رفتارهای ناخوشایند و واکنش‌های نادرست از طرف دیگران به ما منتقل میشن. پس رفاقت با دوست‌های خیانتکار زشتی عهد شکنی پس از ازدواج رو براتون کم رنگ میکنه. این رفیق‌ها که به عهد خودشون با همسرشون وفا نمی‌کنن، در رفاقت هم ممکنه بی وفا باشن. همچنین وقتی رفیق خیانتکار شما رازهاش رو فاش میکنه و شما رو از خیانت خودش باخبر میکنه، شما دچار عذاب وجدان میشید، برای اینکه دوست دارید تا خیانت اون رو به همسرش خبر بدید و از طرفی هم نمیتونید راز اون رو به زبان بیارید، چرا که مطرح کردن این موضوع فاجعه ای رو به بار میاره. دوستایی که پوز خوشبختیشون رو میدن. ادامه دوستی با کسایی که پوز خوشبختیشون رو میدن و به شکل اغراق‌آمیز از میزان علاقه و دوست داشتن همسر و کارهایی که برای اونها انجام میدن حرف میزنن مخربه، برای اینکه این افراد با بی‌نقص جلوه کردن زندگی مشترکشون نزد شما سبب میشن دائم زندگی و همسر خودتون رو مقایسه کنید و انتظاراتتون از زندگی مشترک تا جایی بالا بره که به اون چه دارید دیگه راضی نباشید. این مقایسه و وارد شدن شما به یک رقابت احمقانه به ضرر زندگی مشترکتون خواهد بود. دوستانی که حد و مرز نمیشناسن.
ادامه دوستی با دوستانی که حد و مرز برای ارتباطاتشون نمیشناسن مخربه. برای اینکه این دوستان سرزده به خونه شما میان، برنامه‌های شما رو به هم میریزن، شما رو به حریم خصوصی زندگی خودشون وارد میکنن و خودشون هم وارد خط قرمزهای زندگی شما میشن. در مناسبت‌های زندگی خصوصیتون دخالت میکنن و با همسرتون خیلی سریع صمیمی میشن و درد و دل میکنن. بهتر این دوستای زیادی صمیمی رو از فهرست رفقاتون حذف بکنید، برای اینکه هر ارتباطی تعریفی داره و ممکنه این دوستها عمدی تلاش بکنن بیش از حد با همسرتون صمیمی بشن. ادامه این دوستی وسوسه‌ای دائم برای شریک زندگی شماست که راه لغزش رو براش هموار میکنه. دوستایی که فقط نق میزنن. ادامه دوستی با کسایی که فقط از زندگی مشترک خودشون گلایه میکنن و خودشون رو بدبخت و شما رو خوشبخت میدونن درست نیست. رابطه با این افراد سمی به دلیل انرژی های منفی به ضرر روح و روانتونه. این دوست ها اغلب همسر شما رو فردی خوب و همسر خودشون رو بد و خودشون رو بدبخت جلوه میدن. مثلا اگه توی یک مهمونی این دوست ها حضور داشته باشن، وقتی که همسر شما کمک میکنه اون میگه خوش به حالت، شوهرت مثل یک کدبانو کار میکنه، اما شوهر منی بیچاره اصلا دست به سیاه و سفید نمیزنه. این دوست ها زندگی شما رو با زندگی خودشون مقایسه میکنن و دائما غبطه میخورن و با حسرت تمام نشدنیشون تاثیر منفی بر روی زندگی مشترکتون میذارن. دوستان حسرت خور گذشته از انرژی منفی سبب میشن همسر شما هم فکر بکنه چه لطف بزرگی داره در حق شما میکنه و احساس برتری کاذبی پیدا بکنه و اینجوری که جر و بحث شما آغاز میشه. دوستانی که شما رو تمام و کمال میخوان. دوستایی که درکی از زندگی مشترک شما ندارن و شما رو تمام و کمال میخوان. این آدم ها برای زندگی شما مخربن. این افراد اصلا دوست ندارن شما با همسرتون مسافرتی برید یا وقت زیادی رو باهاش بگذرونید. اونها دوست دارن شما همه روزتون رو با اونها بگذرونید و به تفریح و کار و چیزهای اینطوری بپردازید. اگه بخواید این دوستها رو حفظ بکنید، اونها زمانی که با همسر و خانواده‌تون ارتباط برقرار میکنید مدام به شما طعنه میزنن و گلایه میکنن. اگر هم برای حفظ این دوستها بخواید مثل زمان مجردیتون رفتار بکنید، احتمالاً از سمت همسرتون انگ بی‌مسئولیتی میخورید. شما در قبال زندگی مشترک خودتون مسئول تر هستید و بهتر این دوستها رو کنار بذارید، برای اینکه دوستهای واقعی کسایی هستن که به زندگیتون احترام میذارن و برای اون ارزش قائل هستن. دوستهایی که عادتهای بدی دارن. بر اساس پژوهش‌ها رفتار دوست بر روی فرد اثر میذاره. بسیاری از صفات ناپسند واگیردار هستن و زودتر از خصوصیات پسندیده اطرافتون به شما منتقل میشن. پس بهتر روابط شما با دوستانی که عادتهای بد و خطرناک دارن، مثل دوستان وراج که ارزشی برای زمان قائل نیستن، دوستان اهل دود و دم، دوستان قانون شکن، دوستان فحاش و بددهن تعریف شده باشه. ممکنه ادامه رابطه شما با این دوستها بر روی شما اثر نذاره، اما احتمال بدید که دوستان شما روی همسرتون اثر بد بذارن. دوستایی که مدام تحریکتون میکنن. بعضی از دوستها وجود دارن که دوست خودشون رو دائم تحریک میکنن. مثلا میگن توی خونه باید حرف تو باشه. یعنی چی که به همسرت اینقدر رو میدی؟ هیچ وقت معذرت خواهی نکن و همچین توصیه هایی میکنن. اغلب توصیه هایی که این نوع دوست ها برای برخورد با همسرتون به شما میکنن آرزوهایی که برای زندگی مشترک خودشون دارن، آرزوهایی که سرکوب شده و نتونستن اونها رو عملیشون بکنن چون میدونستن که این رفتارها زندگی مشترکشون رو خراب میکنه. این دوستها اونقدر به ضعف‌های زندگیتون اشاره میکنن و از اونها میپرسن که دست آخر سر درد دل شما هم باز میشه و شروع به غیبت در مورد همسرتون میکنید و اونها همه نکات منفی رو به خاطر میسپرن و در گفتگوهای بعدی با همون الفاظ و صفتها درباره همسرتون حرف میزنن. اما شما نمیتونید گلایه کنید چرا که خودتون درباره همسرتون اینطوری حرف زدید. خلاصه
مثل این که این دوست‌ها اینقدر از همسر و زندگیتون بد میگن تا عاقبت زندگی شما تلخ میشه و از هم میپاشه. گروهی از این دوست‌ها چون خودشون تجربه‌های بدی توی زندگی مشترک داشتن و بیشتر از اونچه به شما پیشنهاد میکنن از زندگی یاد نگرفتن، توصیه‌های بدی برای شما دارن و گروهی دیگه هم درکی از مشکل شما ندارن و توصیه‌های کلیشه‌ای و انتزاعی براتون سرهم میکنن.